سلام، خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب کریپتو فارسی. من علیرضام و امروز قراره در مورد مهمترین موضوعات حال حاضر بازار ارزهای دیجیتال صحبت بکنیم و ببینیم که تو این بازار چه خبره. از ETF بیت کوین و موضوعات فاندامنتال بیت کوین بگیرین تا تحلیل تکنیکالش و وارد شدن یکی از غول‌های بازار مالی برای ایجاد استیبل کوین خودش. پس اگه موافقین ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب بعد ویدیو با من همراه باشین. اولین موضوعی که میخوام در موردش صحبت بکنم این موضوع تصویب شدن اثبات ETF بیت کوینه، که این خانم که اینجا الان تو عکس میبینین خانم کتی بوده، مدیر عامل شرکت آرک اینوست، یکی از هوادارهای قدیمی و کاربلد بیت کوین، که در مورد زندگی خودشون که اصلا چطور تریدر شدم یه ویدیو ساختم که میتونین ببینین. ولی جدا از اون، این خانم خب چون خیلی قدیمی بود، خیلی قبل از بلک راک، یعنی یکی از بزرگترین شرکت‌های سرمایه‌گذاری دنیا، درخواست ETF اثبات بیت کوین رو به شرکت SEC داده بود، که SEC هم خب تا تقریبا الان هر چی ETF به دستش می‌رسید همه رو رد می‌کرد. اما چیزی که جالبه اینه که تا 13 آگوست SEC باید به خانم کتی وود و البته درخواست شرکت آرک اینوست جواب بده که آیا ETF اثبات بیت کوین رو قبول می‌کنه یا نه. البته که میتونه درخواست چیز بده، تمدید این شرایط رو بده، که بگه آقا من یه زمان بیشتری لازم دارم که این ETF رو بررسی بکنم، ولی به هر حال تا 13 هم یا باید قبول کنه یا باید رد کنه یا باید بگه من زمان بیشتری میخوام. خانم کتی بود داره تو مسابقه که باش شده بود گفتش که احتمال میده که SEC به خاطر این همه فشاری که داره میاد، مثلا الان 10 تا شرکت بزرگ گردن کلفت سرمایه گذاری آمریکا درخواست ETF اثبات بیت کوین رو دادن، میگه بالاخره SEC تا یه جایی میتونه بهونه تراشی کنه، تا یه جایی میتونه مقاومت کنه، بعدش دیگه مجبور شل کنه و قبول کنه. برای همین خانم کتی بود اعتقاد داره که احتمالاً SEC ممکنه چند تا ETF بیت کوین رو با هم قبول یا رد بکنه، که بعد دیگه اون استراتژی شرکت‌ها برای مارکتینگ و بازاریابیه که مشخص میکنه کدوم ETF بهتر عمل بکنه. در هر صورت برای ماهایی که یعنی الان تو این بازاریم و امیدواریم که قیمت بیت کوین زیاد بشه، به نظرم اولا که حالا نکته خوب و قابل قبول، یه دوم که امیدوارم که زودتر اتفاق بیفته. اما اگه ویدیوی قبلی که در مورد تحلیل بازار بود رو دیده باشین، بهتون گفتم که شرکت ماکرو استراتژی یه مقدار از سود سالانه‌اش رو دوباره بیت کوین خرید. می‌دونید دیگه یکی از بزرگترین نهنگای بیت کوینه شرکت ماکرو استراتژی. بعد موضوعی که هست اینه که حالا بازم ولکن نیست این آقای مایکل سیلر و میگه که میخواد 750 میلیون دلار حالا یا پول قرض بگیره یا چیکار کنه، افزایش سرمایه شرکت ماکرو استراتژی بده. یعنی حالا به روش‌های مختلف که تو بازار سهام مرسومه، شرکت افزایش سرمایه میده و این پول رو دوباره میخواد بیاد توی بیت کوین هزینه بکنه. یعنی یه جوری انگار داره قرض میکنه، که حالا اگه صحبتاشو گوش کنید میگه که من وقتی مثلا میتونم با یه نرخ معقولی، مثلا حالا اون چون شرکتیه مثلا با نرخ بازپرداخت 2% ممکنه این 750 میلیون دلار میگیره که سود 2% بعد بده، میگه خب وقتی بیت کوین میتونه مثلا تو یک سال 15% مثلا رشد بکنه، 2% برای من هیچی نیست. استدلالش اینه و اعتقاد داره که بیت کوین این کارو میتونه بکنه. ولی خب این آقای مایکل سیلر به هر حال اطلاعاتش رو دو تا چارت کرده و شرکت بنیاد شرکتش رو بیت کوین گذاشته. یعنی اگه بیت کوین به هر دلیلی موفق نشه، کل شرکت ماکرو استراتژی عملکردش زیر سوال میره. اما آقای آدام بک جزو اولین کساییه که توسعه بیت کوین رو قبول کرد، و یعنی با خود حاج آقا ساتوشی ناکاموتو همکاری میکردن که بیت کوین رو بتونن اولا که به این شکلی که الان هست برسونن، دوم که خب به هر حال قدیمی دیگه. حالا یه شرطی اومده بسته که گفته من فکر میکنم که قیمت بیت کوین تا قبل از هاوینگ، یعنی تو همون حدود آپریل 2024 میتونه به 100,000 دلار برسه. یه نفرم گفته حاضری باهم شرط ببندی؟ اینم گفته آره شرط میبندم، چرا نبندم. خلاصه یه شرط با هم بستن سر اینکه بیت کوین به این رقم میرسه. اما بریم یه سری به تحلیل یکی از تحلیلگرا بندازیم. این تحلیلگر اومده که برای سیکل های بیت کوین یه سقفی در نظر گرفته، یه کفی در نظر گرفته، بعد گفته که آقا هر سیکل بیت کوین اینجوری میشه به سه مرحله تقسیمش کرد. یه مرحله نزولی که مثلا سال این مال سیکل قبلیه، یعنی زمانی که قیمت بیت کوین نهایتاً 20,000 دلار بود و بعد تا حدود 3,000 دلار کم شد، میگه تقریبا مثلا یه فازی
نزولی داریم، بعد یه فاز انباشت یا اکومولیشن داریم و بعدش هم یه فاز بولیش یا بولیش داریم دیگه، نمیدونم. حالا اومده میگه تو سیکل الان هم ما این فاز نزولی رو رد کردیم، الان وسط های این فاز انباشتیم و احتمالا مثلا تا یه مدت دیگه این فاز انباشت رو رد میکنیم و وارد فاز صعودی میشیم. اگه بخوایم یه ذره راجب نوسان بازار صحبت بکنیم، چیزی که الان هست اینه که بیت کوین تو این شرایطی که الان داره تقریبا نوسان قیمتش به کمترین مقدار توی تاریخ خودش رسیده، یعنی هیچ وقت نبوده که بیت کوین برای چند ماه با این نوسان کم معامله بشه. این نوسان کم معمولا باعث میشه که خیلی ها به نظرشون بازار خسته کننده بیاد از بازار برن، مخصوصا کسایی که تازه کارترن. وقتی این نوسان کمه، مثلا افزایش قیمت شدیدی نیست، کاهش قیمت شدیدی نیست، از بازار میرن. بذارین یه موضوع رو با هم دیگه بررسی بکنیم. این که چارت بیت کوینه، خب چارت بیت کوین توی تایم فریم هفتگی حالا همون شرایط پترن کاپن هندل رو داره که اومده مثلا چند باری 30,000 دلار رو تست کرده و اینکه خب حالا خیلی ها اعتقاد دارن که اگه یه مقاومتی بارها تست بشه چه احتمال اینکه اون مقاومت شکسته بشه هست. حالا اینم این تحلیلدار گفته بود که خب احتمال اینکه این مقاومت شکسته بشه هست کاری نداریم، بحث تکنیکالش. اما چیزی که میخواستیم در موردش صحبت بکنیم راجع به نوسان بازاره که الان تو این چند ماه شاید یه بار سابقه داشته، اونم بعد از سال 2019 تو بازار خرسی سال 2019 که بعدش قیمت بیت کوین مثلا تقریبا یه سقوط از 6000 دلار تا 3000 دلار کم شد که اینجا داریم میبینیم. اما اون شرایط اگر نگاه بکنیم با این اندیکاتور تو حالت بریش بوده، ولی الان اندیکاتور الان شرایط بازار بیت کوین بولیشه. اما این بحث حالا تکنیکالیش به کنار، به نظر من اگر دو تا موضوع اتفاق نیفته بیت کوین قطعا بولیش میشه، یعنی اصلا چاره ای نداره جز اینکه این بولیش باشه یا قیمتش بره بالا. یک، این کسایی که از امتیگاکس طلب دارن بیت کویناشون رو یوهو نگیرن و یوهو نفروشن. دوم، دولت آمریکا نیاد یوهو هرچی بیت کوین داره بفروشه، اگه میخوادن بفروشه کم کم بفروشه. فقط این دوتا عامله که میتونه قیمت بیت کوین رو کم بکنه. یا مثلا یه اتفاق دیگه‌ای که بیفته، مثلا بحران اقتصادی خیلی شدیدی پیش بیاد مثل زمانی که کووید پیش اومد. اینجا جاییه که کووید پیش اومد و یوهو قیمت رو خیلی شدید کم کرد. اگه اتفاق خیلی غیرعادی نیفته، یا این دوتا موضوعی که بهتون گفتم، امتیگاکس و دولت آمریکا بیت کوینشون رو یوهو نفروشن، بیت کوین مجبوره بره بالا، هیچ چاره‌ای نداره. وقتی کسایی مثل مایکل سیلر هستن، شرکت تتر هست، یا شرکت‌های دیگه که دارن بیت کوین رو به بالانس شیتشون اضافه میکنن، بیت کوین چاره‌ای نداره جز اینکه بره بالا. این عکس هم دیدم به نظرم خیلی جالب اومد، گفتم باهاتون شیرش بکنم. میگه که سال 2010 کسی که میلیونر بود مثلا وضع خوبی داشت، ولی کسی که بیت کوینر بود یه بیت کوینر آسوپاس و ناچیز بود. سال 2020 مثلا اونی که یه میلیونر بود یه خونه نسبتا خوب داشت، اونی که بیت کوینر بود مثلا یه خونه کوچیک داشت. سال 2030 کسی که میلیونر باشه یه خونه در به داغون داره، کسی که بیت کوینر باشه مثلا یه خونه درست حسابی و ماشین داره. حالا این واقعیت ها، مثلا 10 سال پیش با 1,000,000 دلار شما یه خونه خوب میتونستی، حالا تو ایران کاری نداره، مثلا توی کشور آمریکا یا تو کشور کانادا 1,000,000 دلار یه خونه واقعا خوب میگرفتی، یه خونه مثلا لاکچری توری، حالا نه خیلی خیلی ولی یه خونه خوب قشنگ. ولی الان 1,000,000 دلار واقعا تو بعضی از شهرهای حالا کانادا یا آمریکا یه خونه نسبتا معمولیه، یعنی چیز خاصی نداره، یه خونه معمولی. حالا میگه سال 2030 احتمالاً با 1,000,000 دلار فقط بشه یه خونه اینجوری خرابه خرید، و سال 2040 مثلا میگه یه قصر میتونیم باش بخریم. حالا اینکه بیشتر جنبه فان و شوخی داشت، ولی به هر حال اگه بیت کوین روند گذشتهش رو تکرار بکنه، نداشتن بیت کوین به نظر من ضرر بزرگه. مثل اینکه قدیما میگفتیم بابای ما یه زمین داشت، مثلا اون زمینشو متری انقدر می‌خریدن، چرا بیشتر نخرید؟ یک کاری نکنیم که بعداً حالا خودمون بچه هامون نوهامون بگن اون زمان میتونستیم بیت کوین رو اینقدر بخری، خب چرا نخریدی. اما اگه یه چیز قرار باشه از این ویدیو بردارین، به نظرم این موضوع بهتره. شمایی که الان دارین این ویدیو رو میبینین، همونجور که صحبتش کردیم، دارین تو زمانی که کمترین نوسان تو بازار وجود داره این ویدیو رو میبینین، یعنی احتمالاً جزو کسایی هستین که بازار رو حداقل دارین تو این شرایط کم نوسان دنبال میکنین. اما این ماجرا کی عوض میشه؟ زمانی که قیمت بیت کوین بره بالا،
اصلا کلا بازارهای مالی اینجوریه، چه تو سهام بگیر، تو بیت کوین بگیر، تو هر چی، تو هر چیزی فکرشو بکنین، وقتی قیمت میره بالا مدیاها و روزنامه‌ها و اخبار و رسانه میان کاور میکنن، مردمی که این اخبار رو میشنون میریزن تو بازار. خب اینجا داره تفاوت کسایی رو میگه که از قبل تو بازارن و کسایی که به خاطر یه جوی یا یه موضوع خاصی میاد. حالا چی تایتل زده؟ عنوانش اینه که آقا کسی بیت کوین ریال استیت، یعنی مثلا تو دنیای بیت کوین مثلا فرض بگیرین کسایی که اقامت دائم دارن، کسایی که همش تو بازارن، همش توی هستن، یا کسایی که میان و میرن، کسایی که مثلا به خاطر یه خبر میان یا تازه کارن یا مثلا یه چیزی میشنن مثلا میان تو بیت کوین، تفاوتشون تو چیه؟ اینو خوب دل بدین، واقعا مهمه. ببین این قیمت بیت کوینه، خب این از سال 2013 اومده رفته به اوج رسیده، دوباره کم شده، دوباره سال 2017 اومده به اوج رسید، دوباره کم شده، خب دوباره همین چند سال پیش 2021 به اوج رسید، دوباره کم شد. خب حالا این که قیمت، اما تفاوت رفتار کسایی که دائم تو بازارن با کسایی که توریستن، میان و میرن، یه خبر میشنون میان تو بازار چیه؟ ببین کسایی که این تعداد آدرسای رنگ آبی، تعداد آدرسای فعال بازار بیت کوینه، که کسایی که داراییشون برای بلند مدت نگهداری کردن، رنگ بنفش کسایی که داراییشون تو کیف پولشون برای مدت کوتاهی نگهداری کردن. حالا فرقشون تو چیه؟ چرا بعضیا تو بازار سود میکنن ولی تازه کارا تو بازار ضرر میکنن؟ این اینه فرقش. ببین وقتی قیمت میره بالا، خب کسایی که تازه کارن مثلا میان سری یه ذره بیت کوین میخرن، یه ماه نگه میدارن، دو ماه نگه میدارن، وقتی قیمت به بالاترین حد میرسه، این تعداد افراد که حالا اینجا با تعداد آدرس های کیف پول بیت کوین برای ما مشخص شده، میبینی که به بیشترین مقدار خودش میرسه، یعنی بیشترین افراد تازه کار تو اوج قیمتی بیت کوین دارن تو کیف پولاشون. اما برعکسش کسایی که برای بلند مدت بیت کوینشون نگه داشتن میان تو اوج قیمتی بیت کوینشون رو میفروشن. این اتفاق هر دفعه تو هر سیکل افتاده، یعنی شما سال 2017 تا 2018 رو نگاه کن، دوباره مثلا تو قیمت اوج قیمتی که حدود 20000 دلار بوده، کسایی که برای بلند مدت بیت کوینشون نگه داشته باشن آدرس کیف پولاشون به کمترین تعداد میرسه. یعنی چی؟ یعنی بیت کوینشون فروختن تو اوج قیمت. بعد کسایی که دوباره تازه کارن یه خبر میشنون، مثلا اینجا خبر شدن بیت کوین داره میره بالا، بود این بخرین، دوباره اومدن اینو تو اوج قیمت بیت کوین خریدن، دوباره قیمت بیت کوین کم شده، کیا ضرر کردن؟ کسایی که به عنوان توریست اومدن خریدن. و دوباره این اتفاق سال 2020 تا 2021 هم افتاده. یعنی در واقع این کسایی که هولدر بلند مدتن، زمانی که قیمت کمه بیت کوین میخرن، کسایی که کوتاه مدت میخوان تو بازار سری خرید و فروش بکنن، یه خبری میشنون تو بالاترین قیمت بیت کوین میخرن. اینجوریه که پول کسایی که تازه کارن میره تو جیب کسایی که از قبل تو جریان بازار و تو خبرها هستن. الان یه زمانیه که به نظر من زمانیه که هنوز توجه اونجوری به بیت کوین نشده، یعنی ثابت بودنه، نوسان نداشتنه باعث میشه خیلی از بازار برن. به نظر من که حالا ممکنه درست باشه ممکنه غلط باشه، کسایی که الان بیت کوین میخرن میتونن با افزایش پیدا کردن قیمت بیت کوین تو موقعی که کسایی که تازه کارن تازه میخوان بیان بیت کوین بخرن سود خوبی به دست بیارن. بریم سراغ یه خبر دیگه راجع به پیپال که اومده یه ارز استیبل کوین به اسم PUSD ساخته که احتمال داره خبرشو شنیده باشید یا نشنیده باشید. اما این خبر خوبه یا بد؟ به نظر من راستشو بخواید یه جورایی دولت آمریکا و پیپال میخواستن بازار از مونوپولی تتر و بایننس توی استیبل کوین در بیارن. دلشون میخواست خودشون یه استیبل کوینی منتشر کنن که زیر نظر خودشون باشه و سودش بره تو جیب خودشون و تازه زیر نظر و کنترل خودشون هم باشه. به خاطر همین PUSD یا همون پیپال احتمالاً ماهاست که داره دنبال شرایط قانونگذاری و ایناست که بتونی همچین چیزی منتشر بکنه. خب این اتفاق یه سری مزیت‌ها داره، شاید یه سری معایب داشته باشه. مزیتش اینه که خب خیلی‌ها به پیپال دسترسی دارن و حالا این PUSD شاید بتونه کمکشون بکنه که راحت‌تر تو بازار بیان، هرچند که خیلی هم نمیتونه تو این زمینه کمک بکنه به خاطر اینکه قبلا هم کسایی که پیپال داشتن میتونستن با پولشون بیت کوین یا اتریوم بخرن. اما شاید برای ایرانی ها تنها چیزیش که خوب بشه اینه که اگر کیف پولای تو صرافی بیاد که این PUSD رو قبول بکنه، احتمالاً خیلی از فریلنسرها، خیلی از کسایی که با خارج کار میکنن میتونن مثلا از این شرایط استفاده بکنن و به اون کسی که مثلا پروژه بهشون میده بگه آقا شما بیا با پیپالت به من PUSD به این آدرس ارز دیجیتال بده.
این یکی از مزیتاش برای ایرانی‌ها میتونه باشه، از اونجایی که حالا ایرانی‌ها پیپال خیلی راحت نیست براشون باز کردن. و یه مزیت دیگه هم که شاید بتونه داشته باشه اینه که شاید برای تصویب همین ETF بیت کوین، اینکه دلار دیجیتالی که پشتوانش حالا توی آمریکا وجود داشته باشه و اینکه مونوپولی بازار دست بایننس و تتر نباشه مهم باشه، یکی از شاید شاخص‌های این موضوع همین باشه. اما حالا برای چی میگم دقیقاً می‌خواستن دست بایننس رو قطع بکنن از این موضوع؟ دلیلش اینه که شرکتی که داره به پیپال کمک میکنه که استیبل کوینش بزنه شرکت پکسوسه. پکسوس همون شرکتیه که بی یو اس دی یا دلار دیجیتال بایننس رو هم در واقع دستش بود، یعنی بور شد که به خاطر شرط قانونگذاری بی یو اس دی خودش رو حذف بکنه. به جاش چند وقت بعدش پیپال اومد با پشتوانه همون پکسوس حالا داره دلار دیجیتال خودش میزنه. این کاملا مشخصه که شمشیر رو برای بایننس از رو کشیده بودن، میخواستن یه شرکت آمریکایی حالا این موضوع رو دست بگیره. اما خب حالا این پی‌یو‌اس‌دی مشکلاتی هم داره، یکی که خب میتونه دارایی رو فریز بکنه، حالا مثل کاری که تتر میتونه بکنه یا مثل کاری که یو‌اس‌دی میتونه بکنه، این پیپل هم میتونه این کارو بکنه که دارایی کاربر رو فریز بکنه. اگه حس کنه که مثلا پولشوییه یا مثلا تحریم شده است یا مشکلی داره میتونه فریز بکنه. حالا این ماجرا از کجا بد میشه؟ ماجرا از اونجایی بد میشه که تقریبا چند وقت پیش پیپل اومده بود گفته بود که آقا هر کی بیاد خبر کذب و دروغ و شایعه در مورد پیپل منتشر بکنه، پیپال حق داره که از حساب اونا یه مقداری جریمه بکنه. نمیدونم فکر کنم تا 2500 دلار مثلا حق داره که از حسابشون ورداره بدون هیچ مشکلی. این موضوع باعث شد که خیلی جبهه بگیرن، یعنی چه مثلا تو اجازه داشته باشی اصلا دست بزنی به پول دارایی من؟ حالا همین موضوع باعث شده که مردم یه ذره نگران این موضوع باشن. به هر حال من که زیاد از اینا خوشم نمیاد، چون میدونم که تتر و حالا شرکت بیت فینیکس و کلا سازنده هاشون که تو هنگ کنگ دفتر مرکزیشون کلن یه جورای هوادار بیت کوینن، یعنی از بالانس شیتشون بگیر که بیت کوین دارن تا موضوع دیگه هوای بیت کوین رو دارن. اما یه موضوع هم هست که هیوبی یه سری خبرها و شایعه های راجعش منتشر شد، حالا راست و دروغش فعلا معلوم نیست، ولی پول زیادی از این شرکت برداشت شده که آقای جاستینسون که مؤسس صرافی هیوبی هم هست گفته که اینا شایعه است رو درست نیست، و ولی به هر حال این اتفاق افتاده دیگه. معمولا ایرانی‌ها پول زیادی تو هیوبی ندارن، ولی به هر حال اگر دارید یه مقدار مراقب باشید. اینم بهتون بگم یکی از صرافیایی که من باش کار میکنم و تا 22 مرداد یه فرصت برای برنده شدن جایزه گذاشته صرافی مکس، که شما میتونید با انتقال دادن پول که از 300 دلار شروع میشه که 20 دلار بهتون جایزه میده و 500 دلار که 50 دلار بهتون جایزه میده و همینجوری به بالا، میتونید پولتون رو انتقال بدید، جایزتون رو بگیرید. این پول رو باید به فیوچرز انتقال بدید. اگر مبلغ بیشتری انتقال میدید باید یه حجم ترید هم تو بازار فیوچرز داشته باشید که این جایزه رو بهتون بده. نهایتا تا 1000 دلار بهتون جایزه میده که تو 3 روز باید حالا یا ازش استفاده بکنید، مثلا یه پوزیشن شورت لانگ هرچی باز کنید که بتونید از این جایزه هم استفاده بکنید. خب اینم ویدیو امروز، امیدوارم که براتون جالب بوده باشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب به ما انگیزه بیشتری برای ساخت ویدیو بهتر بدید. مرسی از اینکه تا اینجا با من همراه بودین. تا ویدیوی بعدی خداحافظ.